به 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 مکس ماندی داریم. چه مکس ماندی؟ یه مکس ماندی خوشمزه. البته نمیخوام توی این مکس ماندی براتون غذا بفروشم یا رستوران تقلید کنم. این دفعه میخوام رستوران بهتون بفروشم. یه رستوران ترکیه‌ای در قلب شهر تورنتو که بسیار مشتری داره، بسیار پولسازه و به درد کسایی میخوره که دنبال بیزنس رستوران میگردن و میخوان توی این شهر یه بیزنسی برای خودشون راه بندازن. در نتیجه برای اینکه رستوران رو ببینی، اطلاعاتش پیدا کنی، با ما باش، با مکس ماندی دوشنبه جون 9 2025. خب طبق معمول هر هفته 3 تا بخش داره برنامه امروزمون. بخش اولمون سیاسیه، در مورد جلسه‌ای که پریمیرها یا وزیران اول استان‌های کانادا با آقای مارک کارنی داشتن می‌خوایم صحبت کنیم. در مورد تعرفه‌های آلومینیوم می‌خوایم صحبت کنیم و در آخر هم می‌خوایم با دیدار رئیس قبایل بومیان کانادا که اعتراض داشتن به دولت آقای کارنی، با اونا میخوایم یه نگاهی بندازیم و در بخش دوم این رستوران زیبا رو که در اول برنامه بهتون گفتم میخوایم با هم دیگه یه ریویو کنیم. بعد در مورد وام مسکن صحبت کنیم و در مورد خانه سازی در شهر تورنتو که شهردار تورنتو با آقای مارک کارنی دیدار کردن، خانم اولیویا چا، ببینیم که ایشون چی میگن در مورد مسکن سازی در تورنتو. و در قسمت سوم هم برنامه در شهر رو داریم که به اتفاقات جرم و جنایت در تورنتو و شهرهای دیگه کانادا میپردازیم. در هفته گذشته وزیران اول تمام استانهای کانادا با آقای مارک کارنی میتینگ داشتن. Love? Well, certainly some butterflies. Premiers anxious to win over the new PM with their project pitches, seeking a fast track to building, maybe even financial help. And that's what this meeting is about, building a stronger Canadian economy. But in new relationships, values don't always align. Alberta's premier went in insisting on a new oil pipeline, saying a no could hurt national unity. Having an energy corridor to northern British Columbia that includes a bitumen pipeline would be a good first step in the communique. Though BC doesn't sound keen on the idea, even if they haven't outright rejected it. Is BC's answer no, you're not on board with this? Well, our answer at this point is we want to focus on shovel-ready thing. There's no proponent at this time. There's no project that is really there to look at. After the day-long meeting, there was still some love in the air. I'm going to be very blunt here. This has been the best meeting we've had in 10 years. Simple. But the result of that meeting, not a list of things to build, but principles. There is a long list of projects that bring the country together, diversify our markets, make us more resilient, create good jobs and growth, have very good prospects of Indigenous partnerships and beyond. Mark Carney says he'll soon table a plan to approve projects within 2 years. کلاً در دولت آقای جاستین ترودو اصلا اینا رو آدم حساب نمی‌کرد، مخصوصاً استان‌های غربی کانادا رو. با اینا رابطه خوبی نداشتش و خیلی هم با اینا میتینگ نداشت که حتی بهش میگفتن که این آقای جاستین ترودو اصلا دست نیافتنیه، ما نمیتونیم میتینگ ازش بگیریم بریم و ببینیمش. رابطه خوبی نداشتن. ولی آقای مارک کارنی اومده میخواد این بحث رو عوض کنه. یک جلسه گذاشت با تمام پریمیرهای استان‌ها، وزیران اول استان‌ها با همدیگه دور همدیگه جمع شدن، سعی میکنه این رابطه رو خوب کنه که این شکل واحد کانادا رو به جز اون فدراسیونی که داره، فدریشنی که هستش، اینا رو با همدیگه جمع کنه، زیر پرچم کانادا متحد کنه در مقابل آقای ترامپ. در نتیجه تو این جلسه صحبت شد که چه پروژه های ملی رو میتونن با استان‌ها اجرا کنن و چه اولویت هایی به اینا بدن. آقای مارک کارنی خودش گفتش که ما فعلا کار خاصی نمی‌کنیم، فقط تو این جلسه داریم صحبت می‌کنیم که چه پروژه هایی میتونیم انجام بدیم. هر کدوم از این پروژه ها 2 تا 3 سال وقت میبره. یعنی چی؟ یعنی اینکه امروز تازه از این میتینگ اومدن بیرون، برن یه پروژه‌ای رو انتخاب کنن، چند ماه دیگه برن اون پروژه رو تصمیم بگیرن اجرا کنن، مثل خط لوله مثلا به غرب کانادا یا خط لوله به شرق کانادا، تازه 2 سال طول میکشه این تصویب بشه، طرحش در بیاد، بعد برن بسازنش. 5 سال 10 سال دیگه کار داریم. یعنی کلا کانادا یه 5 سال 10 سال دیگه این وسط یه لگی هست، این وسط مونده رو هوا.
آقای ترامپ داره تحریمش میکنه. ما هنوز پروژه های زیربناییمون انجام نشده و این تعویق رو توی این اقتصاد کانادا خواهیم داشت. در نتیجه 3-4 سال آینده شاید 3-4 سال سختی باشه. خب یه نگاه میندازیم ببینیم که آقای داکفورد در مورد این میتینگ چی گفت، خانم دنیل اسمیت چی گفت، پریمیر مو چی گفت. تیکای کوچیک از اونها رو براتون میذارم و بعد میریم بحث بعدی رو نگاه میکنیم. I described him today as Santa Claus. He's coming, and his sled was full of all sorts of stuff. Now he's taking off back to the North Pole. He's going to sort it out, and then he's going to call us. And Danielle Smith does believe there's still hope for her pipeline, though carbon capture and storage would have to play a role. The fact that he mentioned that a couple of times suggests to me that there will be some kind of accommodation. I don't know what that looks like yet, but we're going to work with them in a spirit of goodwill to try to get there. البته این بحثی که من گفتم آقای ترودو با اینها رابطه خوبی نداشت، پدر آقای ترودو همینجوری بود. یعنی یکی از چیزایی که در مورد پیر الیوت ترودو نخست وزیر پیشین و پدر آقای جاستین ترودو میگن اینه که رابطش با استانهای غربی خوب نبود، رابطش با کلاً پریمیرها خوب نبود و بیشتر دولت فدرال رو خودمحور حساب میکرد. کلاً دو تا ایده هستش تو کانادا. یکی ایده استانیه که آقا این استانها مجموعاً تمام مملکت رو میچرخونن و بعضی وقتا این دولت فدرال که میاد سر کار اینا سعی میکنن که تمام قدرت رو دست خودشون بگیرن و خودشون همه چیز رو کنترل کنن. اینه که آقای ترودو و پدرشون بیشتر سمت خودمحوری دولت فدرال بودن و حالا آقای مارک کارنی داره این بازی رو عوض میکنه، سعی میکنه که قدرت‌ها رو به استان‌ها بده و مجموعاً استان‌ها با همدیگه کار کنن و قدرت کانادا رو زیاد کنن که ببینیم چه اتفاقی خواهد افتاد. اما در بخش دوم میخوایم در مورد تعرفه‌های آلومینیوم صحبت کنیم. آقای ترامپ در هفته گذشته اعلام که تعرفه‌های آلومینیوم رو برقرار کرد بر تولیدات آلومینیوم کانادا و کلاً مملکت رو در یک شوک فرو برد. یعنی تمام کسایی که تا روز قبلش داشتن میگفتن آقا ما داریم صحبت میکنیم ما این تعرفه‌ها نمیاد و احتمالاً یه دیلی با آمریکایی‌ها میکنیم، شوک شدن چون این تعرفه‌ها اومد. حالا باید ببینیم که تاثیر این تعرفه‌ها در مخصوصاً شهرهایی که بیشتر صنعت آلومینیوم و فولاد هستن مثل شهرهای غربی تورنتو که مثل برلینگتون و اینا هستن، ببینیم که اونجا چه اتفاقی میفته و چقدر بیکاری اونجا زیاد خواهد شد و کلا کانادا چه تعرفه‌هایی رو در مقابل تعرفه‌های امریکا اعمال خواهد کرد. این یه حرکت بزرگی بود از طرف امریکایی‌ها که احتمالاً یک قسمت عمده‌ای از اقتصاد کانادا رو مختل خواهد کرد تا اینکه دولت فدرال با آقای ترامپ به یک دیل مناسب برسه، یعنی به توافق و صلح برسه و ببینیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. Tariffs on steel and aluminum are doubling from 25% to 50% as of 12:01 a.m. Eastern Wednesday. The change applying to nearly all U.S. trading partners, including Canada. The Canadian trade team spending another day in Washington for closed-door meetings in the hopes of eventually reaching some sort of trade truce. They emerged an hour later with their American counterpart offering up a few smiles for the cameras waiting outside. I brought Secretary Lutnick to see the Canadian journalist. Can come down and then talk to us? How does the meeting go? Of course, I've got to run, but I just came to say hello. Still, it seems it could be a while before there's a breakthrough. So we're working it through. It's going to take a bit of time, but we had positive conversations. I think we both came out feeling good. And every time we have these conversations, I think we deepen our understanding of each other's positions. And I'm hopeful I'm hopeful that we can get to the best outcome for Canadians. ولی مورد سوم یکی از چیزای جالب این بود که روز سخنرانی پادشاه چارلز که 2 هفته پیش انجام شد، یک عده سران اکثریت قبایل بومیان کانادا که ما قبلا توی فارسی بهشون میگفتیم سرخپوست که الان دیگه لغت سرخپوست استفاده نمیشه چون به رنگ پوست اشاره داره و خیلی لغت مناسبی نیست در زبان انگلیسی. حالا توی فارسی شاید اشکال نداشته باشه چون خیلی توی فارسی ما از رنگ پوستا خیلی نجات پرستانه صحبت نمی کنیم، ولی توی انگلیسی دیگه به اینا نمیگن، این لغت رو استفاده نمی‌کنن و به جاش بومیان استفاده میکنن. در نتیجه ما بومیان استفاده میکنیم. در نتیجه رئیس قبایل بومیان کانادا که 3 تا بیشتر نیستن، قبایل فرست نیشن هستن یا کسایی که
توی اون قبایلی که در جنوب کانادا، در اون خطه جنوبی کانادا هستن. قبایل اینویت هستن که توی شمال و شمال غربی کانادا زندگی میکنن و متی هستن که در قسمت شمال شرقی کانادا زندگی میکنن. تمام رئیس قبایل اینا با هم دیگه جمع شدن، اومدن جلوی مجلس در سخنرانی پادشاه چارلز به پادشاه چارلز تذکر دادن که آقا ملکه ویکتوریا با ما معاهداتی رو امضا کرد که ما این زمین رو با همدیگه مشارکتی استفاده کنیم و قرار ما اینجا با همدیگه زندگی کنیم و کاری که شما دارین میکنین عملا ما رو دارین میفرستین به گوشه ها، از اصل داستان ما رو پوش کردین به اطراف و مسائل مالی و اقتصادی رو به ما تحمیل میکنین که این تو قراردادهای ما با شما نبوده و از آقای کینگ چارلز خواهش کردن که یک نگاهی به قراردادهای معاهدات بومیان کانادا با ملکه ویکتوریا بندازه و سعی کنه تعهداتی رو که انگلستان در اون موقع به عنوان شریک با بومیان کانادا امضا کرده اون تعهدات رو به ثمر برسونن. بعد خیلی شاکی بودن. یه نگاهی به صحبت‌های اینا می‌کنیم. Number one, our message is to the King Charles. We want to remind him of his obligations under treaty. We want to remind him to continue to uphold and respect the treaty relationship that his great-grandmother, Queen Victoria, signed with us. When all our chiefs and their predecessors years ago agreed to share this land. It's not supposed to be a one-sided relationship where Canada would dictate our lives by the Indian Act and other pieces of foreign legislation. It was meant to be a respectful relationship where we would continue to live our lives, practice our treaty and inherent rights of hunting, trapping, fishing, and trade amongst one another. It was not meant to be what it is today, which is the oppression of our people. So we want to remind the King, our chiefs want to see him. Our chiefs want to see the King to remind him of his obligations under treaty. Number two, our message is to Canada. We want to remind the Canadian state of their obligations under treaty. We want to tell Canada, Prime Minister Carney has been elected today. He acknowledged three things when he was elected, three nations. He acknowledged the English people when he went to England. He acknowledged the French people when he went to Paris. And he acknowledged the First Nations too of this land. The three founding peoples of Canada. He recognized them. We want to call upon the government of Canada to stop fighting our people in court and start implementing and honoring the treaties. Direct his Minister of Justice and Attorney General to conclude the deal on long-term reform on child welfare, to fully implement the treaty right to health, education, and justice. We call upon Minister Alty, as she's taken the role of Cernak, to reopen the treaty tables, to come and sit with our treaty commissioners in Saskatchewan and Manitoba and deal with us in good faith as what the ministers agreed to when we touched that pen 150 years ago. Three, we want to send a message to the premiers of Alberta and Saskatchewan. There will be no separation. باید بهتون بگم که کلا کانادا از 3 عده جمعیت تشکیل شده. این 3 عده به وجود آورنده کانادا بودند: مهاجران انگلیسی زبان، مهاجران فرانسوی زبان، مهاجران فرانسوی زبان و قبایل بومیان کانادا که ساکنان اولیه کانادا بودند. اینا ستایی با همدیگه به توافقاتی رسیدن در صدها سال پیش که منجر شده به کشور کانادایی که امروز ما توش هستیم. یعنی بیس اولیه و مواد اولیه کانادا مهاجران انگلیسی زبان، مهاجر فرانسوی زبان، بومیان کانادا، اینا رو با هم دیگه مخلوط کنی از توش در میاد کانادا. حالا این بومیان کانادا شاکی هستن که آقا شما بیشتر از اون چیزی که باید قدرت می‌داشتین قدرت گرفتین و دارین به ما یه چیزی رو تحمیل می‌کنین که توی توافقات ما نبوده. خب در قسمت دوم برنامه قبل از اینکه بریم در مورد تصمیم بانک آف کانادا و خانه‌سازی در شهر تورنتو با شهردار تورنتو نگاهی بکنیم، یه نگاهی به این رستوران زیبایی که من توش هستم می‌کنیم. یه چیز جالبی در مورد این رستوران باید بهتون بگم اینه که خیلی از ایرانیایی که اومدن روی ویزای کار هستن، بیزنس دارن میخرن یا قبلا اینجا هستن و دنبال بیزنس هستن، خیلی فکر میکنن که آقا ما بریم یه جایی رو اجاره کنیم از اول خودمون بسازیم
یه بیزنسی رو راه بندازیم. ولی واقعیتش اینه که ریسک رستورانایی که از صفر ساخته میشن و میان بالا موفقیتشون خیلی خیلی کمه. یعنی یه چیزی فکر میکنم در حد 5% 10% باشه. ولی این رستوران یه رستوران بسیار موفق و پردرآمده که همه کاراشو انجام دادن. یعنی همه چیز ستاپ مشتریشو داره، زنجیره توزیع مواد غذاییش هست، کارمنداش هست، آشپزش هست، منیجرش هست، همه چیز هست. فقط یه نفر آدم میخواد که بیاد این رو بخره و مدیریتش رو به عهده بگیره. اینه که حواستون باشه همیشه یه چیزی رو از صفر شروع کردن چرخ رو از اول اختراع نکنید. اون پولی که شما میخواین برین به کلی لوازم بخرین، یه جایی رو اجاره کنین، حتی شاید سالها و ماهها بشینین که اونجا کارش بگیره، اون پول رو به جایی که بریزین و نمیدونین که نخواهید فهمید که آیا این سوددهی خواهد داشت یا نخواهد داشت، به جاش میتونین برین یه دونه رستوران آماده سودده مثل این بخرین، خودتون رو خلاص کنین. حالا پس میریم با افسانه یه دونه ویو از این رستوران رو یه توضیح کوتاه بهتون میده، برمیگردیم با ادامه برنامه. به رستوران ترکی ما در قلب تورنتو خوش آمدید. بفرمایید. دوستان عزیز، اینجا در یک رستوران ترکی آردی استبلیش شده هستیم با 68 تا سیت داخل صندلی داخل رستوران و بالای 25-6 سیت بیرون توی پدیو. این رستوران آردی استبلیش شده، بسیار ایدئال هست برای خانواده هایی که میخوان یه بیزنس جدید تولید کنن و همه چیز آماده هست برای اینکه شما بتونید یه بیزنس خیلی موفق رو ران بکنید. بیایید با من بریم تو آشپزخونه. مثل این چایی که من دارم براتون می‌ریزم. مثل همین چای خوش رنگ. اینجا آشپزخونه‌شه. از همه مهمتر که ایرانی‌ها دوست دارن که یه منقل زغالی داشته باشن و اینجا یه منقل زغالی هست که بتونید غذاهای خیلی خوشمزه سرو کنید برای کلاینت‌های عزیزتون. خب حالا دیگه آشپزخونه‌ش هم دیدین. این یه حسنی که این رستوران داره اینه که با دوردش، اوبر ایتس و اون یکی اسمش چی بود؟ اسکیپت دیشز، این با این ستا قرارداد داره و کلا کلی مشتری داره. هم مشتری ترکی دارن، هم مشتری ایرانی دارن از کشورهای مختلف، ملیت‌های مختلف. انقدر غذاشون خوشمزه است، انقدر غذاشون خوشمزه است که نگم بهتون. اینه که همه مردم این اطراف میشناسن اینجا رو و جالبه که ایرانیایی هستن که از شهرهای اطراف میان، از ایجکس، پیکرینگ، برلینگتون، از اونجاها پا میشن میان اینجا برای اینکه میدونن که غذاش خیلی خوبه و برای خانواده روزهای شنبه یک شنبه کلی جماعت میاد اینجا و کلی شلوغ میشه. ما الان ویدیومونو که داریم میگیریم قبل از ساعت باز شدن رستوران باید سریع بگیریم بریم که رستوران باز باید بشه به زودی. چای رو بده من. یه چایی داریم از این دست به اون دست میشه. چایی رو گرفتن نمیدونم. برای اطلاعات بیشتر در مورد این رستوران و جزئیاتش به مهرام زنگ بزنید 416 880 68 34 یا اینکه به این لینک پایین مراجعه بکنید و هر چی بخواید میتونید راجع به این رستوران بدونید. بله، اون لینک پایینم که ایشون گفتن وبسایت meetmax.ca. برید تو وبسایت meetmax.ca و یک ساعت میتونید جلسه رایگان برای خرید فروش، اجاره و وام مسکن و حتی وام بیزنسی برای این رستوران با من بکنید. اینه که حواستون باشه اگر دنبال رستوران خوب، درآمد خوب، خیلی بیزنس very straightforward successful هستین، this is the business for you. آقا ورشکش رستوران گفتن چی کن. اگه تا اینجا برنامه همراه ما بودید و سابسکرایب برنامه ما نیستین، من مهرام ارجنگی هستم، ریاست بروکر شرکت ریمکس از تورنتو کانادا و التیمیت و مورگیج ایجنت از التیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن. هر هفته برنامه‌ای داریم به نام مکس ماندی که در مورد سیاست کانادا، تاریخ کانادا، فرهنگ کانادا صحبت می‌کنیم. یه قسمتی داریم در مورد مورگیج و مسکن صحبت می‌کنیم و قسمت آخرش هم قسمت در شهر رو داریم که در مورد جرم جنایت در شهر کانادا صحبت می‌کنیم. کل همه اینا رو با هم دیگه میکس می‌کنیم، یه پکیج در میاریم، هفته به هفته در خدمت شما هستیم. پس اگر که تا الان سابسکرایب چنل ما نبودین، اون دکمه سابسکرایب رو فشار بدین
و زنگوله رو هم بزنین تا اولین نفری باشین که هفته بعد مکس مانده وقتی میاد بیرون شما بینندش باشین. ضمناً اگر دوست دارین خونه‌تون رو بفروشین یا خونه بخرین یا وام مسکن بگیرین، شماره تلفن من روی صفحه هستش، یا میتونین برین وبسایت meetmax.ca. سر ساعتی که خودتون فرصت دارین، وقت دارین، 1 ساعت مشاوره رایگان برای خرید، فروش، اجاره یا وام مسکن با من رزرو کنین. اینه که اگه شما هم خونه دارین میخواین بفروشین یا بیزنسی دارین میخواین بفروشین و مثل این بیزنس یا خونه‌ای که ما توش ویدیو گرفتیم میخواین شوکیس بشه تو مکس مانده که همشون فروش رفتن و شما هم میخواین مهر صلح بخوره روی بیزنستون یا خونه‌تون، یادتون نره که با ما حتما تماس بگیرید. در بخش دوم برنامه میخوایم یه نگاهی بکنیم به وضعیت مورگیج و وضعیت مسکن. وضعیت مورگیج که بانک مرکزی کانادا که قرار بود روز چهارشنبه اعلام کنه که نرخ بهره رو بالا میبره یا پایین میبره یا ثابت نگه میداره، دیدیم که ثابت نگه داشت و هیچ اتفاقی نیفتاد. Today, Governing Council maintained the policy interest rate at 2.75%. آقای تیف مکلم یا همون آقای سیفشون اومد حدود 45 دقیقه صحبت کرد، کلی مامبو جامبو گفتش. اگه ویدیوشو ندیدیم، من خب چون کارم رفتم نشستم دیدم، واقعا فهمیدم که خودشون هم نمیدونن چیکار دارن میکنن. یعنی اصلا صحبت‌های آقای تیف مکلم رو الان تیکه‌هاشو براتون میذارم، هر سوالی ازش میکنن این خودش هم بنده خدا مونده. میگه آقا ما یه دونه مووینگ تارگت داریم، یعنی یک هدف متحرکی داریم به نام آقای ترامپ که هر لحظه حرفشو عوض میکنه و کل اقتصاد ما هر لحظه که ایشون یه حرف میزنه یا اینوری میشه، بعد دوباره اینوری میشه، بعد اینوری میشه، اونوری میشه. یعنی هیچ کدوم الان نمیدونن که چیکار دارن میکنن و تکلیف ما با این آقای ترامپ مشخص نیست. Governing Council will continue to assess the timing and strength of both the downward pressure on inflation from a weaker economy and the upward pressure from higher costs. At this decision, there was a clear consensus to hold the policy rate unchanged as we gain more information. We also discussed the path ahead for the policy interest rate. Here, there was more diversity of views. On balance, members thought there could be a need for a reduction in the policy rate if the economy weakens in the face of continued U.S. tariffs and uncertainty, and cost pressures on inflation are contained. Something of a follow-up on Paul's question, Governor. You said in your statement that you could be persuaded to lower rates going forward if inflation remains contained. What does contained mean? Is that contained at current levels, or do you need to see inflation come off a bit? Well, I know you'd like us to give you like one number. Here it is. That's a line in the sand. It just doesn't work like that. I mean, there is a lot of uncertainty. We're being less forward-looking. We still need to be forward-looking. So, yeah, we're going to look and see. I think, the big message here is, look, the Canadian economy is showing some resilience to tariffs. Yes, consumption was softer in the first quarter. You can see the impact of tariffs on consumption. But, despite a really big drop in consumer confidence, consumer spending did continue to grow in the first quarter. Business investment was actually a bit stronger than we expected in the first quarter. So, you can definitely see the impact of tariffs, but, there is some resilience. Having said that, look, the longer these tariffs go on, the longer this uncertainty goes on, the more it's going to weigh on the Canadian economy, the more that is going to put downward pressure on inflation, and we will be watching that very carefully. اینه که زیاد به این صحبتات دقت نکنین. تنها چیزی که از حرفایشون در اومد، معلوم شد که آقا این عدم امنیت و آنسرتنتی که توی مارکت وجود داره احتمال زیاد به کاهش نرخ بهره انجام خواهد شد، کاهش منجر خواهد شد. خب این هم که صحبت‌های خودش میذارم براتون که متوجه بشین که بالاخره کاهش نرخ بهره در برنامه‌ریزی دولت و بانک مرکزی هست. حالا این دفعه نشد، جولای میشه، جولای نشد، دفعه بعد میشه. تا آخر سال این کاهش نرخ بهره رو داریم. در نتیجه حواستون باشه اگر داریم مورگیج میگیرین، شاید مورگیج نرخ وریبل یا نرخ شناور بهترین مورگیج برای شما در بازار امروز باشه، مگر اینکه یک ریت خیلی پایین فیکس پیدا کنین
که خیلی فوق العاده باشه، خیلی زیر 4% باشه، اون موقع بگین که خب باشه من میتونم برم مثلا 3 سال این نرخو بگیرم چون مثلا 3.5. Governing Council thought that, if this uncertainty continued, if U.S. tariffs continued, and that continued to weaken the Canadian economy, and if the cost pressures coming through on inflation were contained, there might be a need for, there could be a need for a further reduction in our policy interest rate. اما خانم اولیویا چا، همسر مرحوم جک لیتون، یعنی رهبر سابق حزب NDP که شهردار تورنتو هم هستن، رفتن به دیدار آقای مارک کارنی که کلی پول بگیرن از ایشون، بودجه بگیرن که بیان و خونه بسازن توی تورنتو. مصاحبه ایشون رو ببینیم. من که اصلا کلا امیدم رو به این خانم از دست دادم. حالا خیلی با عشق و اشتیاق و اینا داره صحبت میکنه که این پول رو میخوایم بگیریم، ولی اگه یادتون باشه ایشون همونی بودن که مثلا 4 تا یه جا داشتن خونه میساختن، کلی دوربین و اینا آورده بودن که ما 4 تا خونه داریم میسازیم. حالا ببینیم واقعا این همه حرف و عدد و رقم و پولی که از گاورمنت خواهند گرفت، آیا واقعا خونه سازی خواهند کرد یا اینا بازم همش حرفه. Prime Minister Carney he wants to build 500,000 homes, and Toronto has one of the most acute housing crisis in the land. We're ready to partner and let's get them built and get housing affordable. پس حالا دیگه نوبتشه بریم برنامه در شهر این هفته رو ببینیم. یواش یواش بعد برنامه رو سریع تموم کنیم چون رستوران داره باز میشه. یواش یواش سر و صدا شروع شده. ما سعی کردیم که قبل از بازگشایی رستوران این فیلم رو بگیریم، ویدیو رو بگیریم که ساکت باشه. اینه که اگه سر و صدای یک بک‌گراند داره میاد دیگه ببخشید، چون بچه‌ها باید کارشون رو بکنن برای اوپنینگ رستوران. به هر صورت پلیس منطقه یورک ریجن یعنی YRP هفته گذشته یه ویدیوی منتشر کرد از یک دزدی از ماشین که اومدن از توی ماشین لوازمی برداشتن که اون طرف هم دنبال اینا دوید که ویدیوشو با هم دیگه می‌بینیم. زیر این ویدیو خود پلیس یورک ریجن چند تا چیز رو نوشته بود که جالب بود برای من و میخواستم حتما براتون تکرار کنم. البته ما که تو ایران بزرگ شدیم این چیزا رو حفظیم، ولی خب دیگه بعضی وقتا بعد از اینکه مدت ها موندیم شاید یادمون بره این چیزا رو نداشته باشیم. اینه که پلیس خودش میگه که اکثر این مواقع اینها آدم‌هایی که میرن بانک‌ها پول میگیرن، میرن از دستگاه ATM پول میگیرن، حتی صرافی‌ها رو نوشته. صرافی‌ها پول میگیرن، اینا رو در حقیقت تعقیب میکنن و وقتی که شما پول رو گذاشتین توی ماشین یا توی کیفتون و یه لحظه مثلا جایی پارک کردی، غذایی بگیری، ساندویچی بگیری، خریدی کنی، اون موقع میزنن شیشه ماشینتون میشکنن و این پولا رو میدزدن. اینه که حواستون باشه جواهرات، پول، اینا اگه پول نقد همراهتون هست از خودتون جدا نکنین. درای ماشینتون رو حتما قفل باشه، پنجره‌اش هم بالا باشه و جایی هم وای نستین، چون اینا همونجوری که توی ویدیو دیدین میان همونجوری که خودت هم نشستی میزنن شیشه رو میشکنن، خفتت میکنن رسما. یعنی فقط ایران نیست که دیگه خفت میکنن، الان تو کانادا هم دیگه خفتگیری الان مده. حتی دیگه یه مورد دیگه اون کلک مرغابی 50 سال پیش که تو ایران بود، پلیس بازم نوشته که اینا میان وقتی میبینن که شما رفتی توی صرافی ماشینتو پنچر میکنن، لاستیکشو پنچر میکنن که شما اومدی بیرون مجبور شی کیف و پولتو بذاری تو ماشین که بری پنچری ماشینتو بگیره، تکلیف اونو مشخص کنی، اون موقع میان سراغتون و پول ازتون میگیرن. اینه که حواستون باشه پول اگر دارین حتما حواستون باشه که وقتی میان از صرافی بیرون، از بانک میای بیرون، چپ و راستتون رو ببینین، آدمای مشکوک رو ببینین، ماشینتون پنچر شده، اتفاق خاصی افتاده، کاریش نکنین، برگردین توی صرافی، پول رو برگردونین اونجا یا توی بانک جای امنی بذارین، بعد برین مشکلات و مسائل ماشینتون رو حل کنین. اما در قسمت آخر برنامه هم نگاهی داریم به آتش سوزی در استانهای
در حقیقت قسمت‌های شمالی استان‌های مرکزی کانادا، منیتوبا، ساسکاچوان، آلبرتا که معمولاً تو تابستون که فصل گرمی میشه به خاطر اینکه اونا جنگل‌های بسیاری دارن اینا خشک میشه و یک آتش کوچیکه اتفاق کوچیک میتونه به یک اتفاق بسیار بزرگ و وحشتناکی منجر بشه. These are images of the wildfire in Candle Lake. We're also tracking fires burning in Alberta and Manitoba, where communities are also seeing evacuation orders. This map here gives you an overall picture of the wildfire situation around the country. People in that community have been under an evacuation order for the past couple of days. There's about 1,300 residents in that area that have been forced to flee further south. They're now in the community of Whitecourt as they're waiting to see what might happen to their homes and when they might be able to return. So lots of fire activity right across the prairies right now. که الان می‌بینیم که آتش‌سوزی‌های بسیاری دارن که در تاریخ بی‌سابقه بوده و دارن این کمک می‌خوان که این آتش‌سوزی‌ها رو در حقیقت بتونن مهار کنن. اینه که برای تمام کسایی که توی این استان‌ها خونه زندگیشون از دست دادن و من می‌بینم آدمایی هستن که توی ماشیناشون مجبور شدن زندگی کنن چون هتل‌ها اینا پر شده، جایی برای زندگی نیست. برای همشون آرزو می‌کنم که زودتر این مشکل‌ها و مسائلشون حل بشه و امیدوارم دولت فدرال و استان‌ها بتونن با هم دیگه کمک کنن و زودتر این آتش‌سوزی‌ها رو مهار کنن. این که تا هفته آینده تا مکس مانده دیگه خدا نگهدار.